بعضیا صبح وقتی از خواب بیدار میشن کل حالت وجودیشون در گذشته آشناست که جزو شناخته ها به حساب میاد. بدن اونقدر بی‌طرف و عینیت‌گراست که متوجه نمیشه این هیجان کی در اثر تجربیات واقعی زندگی به وجود میان و کی در نتیجه فکر کردن و توسط ذهن خود شخص به وجود میاد. لازمش هم فقط یه فکر و یه احساسه، یا یه تصویر یا خاطره و یه هیجان، یه محرک و یه پاسخ. اینجوریه که بدنتون نسبت به ذهنیت اون هیجان شرطی میشه و حالا بدنتون واقعاً توی گذشته است. و با چنگ زدن به هیجانات گذشته نمیتونید یک آینده جدید بسازید. متوجه شدید؟ خب ما این حالتهای هیجانی رو چجوری میسازیم؟ هر قدر در نتیجه یک رویداد توی زندگیتون هیجان قوی‌تری رو احساس کنید، مثلا در نتیجه تروما، شوک، خیانت، از دست دادن، بیماری و غیره، اون تجربه در اون لحظه شیمی درون بدنتون رو به میزان شدیدتری تغییر میده و هر قدر تغییر حالت درونی شما شدیدتر باشه، این تغییر حالت هیجانی بیشتر باعث میشه تمرکزتون بره روی علت این اتفاق و در این حالت مغزتون یک یا چند تا عکس میگیره و این خاطره میره توی حافظه دراز مدت. آدم بعد از این اتفاق میشینه اون مشکل رو روزی 50 یا 100 بار مرور میکنه و اینجوری بدن رو به هیجان گذشته شرطی میکنه و حالا دیگه اون تروما فقط توی مغز نیست، تروما توی بدنه. متوجه شدید؟ اگه نتونید بزرگتر از احساستون فکر کنید، با توجه به اینکه احساسات و هیجانات یادگار گذشته هستند، منطقاً میشه گفت آینده شما دقیقاً عین گذشته‌تون خواهد بود. چون طرز فکر و احساس شما زندگیتون رو میسازه. پس اگه به ایشون بگید خوانی تو چرا اینجوری هستی؟ میگه میدونی چرا من اینجوریم؟ چون یه تجربه 20 سال قبل برام اتفاق افتاده. این یعنی چی؟ یعنی اون شخص بعد از اون اتفاق دیگه تغییر نکرده. بعدش داستان اون اتفاق رو که باعث شده چنین احساسی پیدا کنه براتون تعریف میکنه. علوم اعصاب و آخرین تحقیقات در رابطه با حافظه میگه 50% داستانی که شما در مورد گذشته‌تون تعریف میکنید اصلاً حقیقت نداره. از خودتون در میارید، از خودمون میبافیم تا داستانمون خوشگل‌تر بشه و یه بهونه برای تغییر نکردن جور کنیم. کسایی رو پیدا میکنیم که اونا همین کار رو میکنن و از همدیگه برای تأمین اعتیادمون به قربانی بودن استفاده میکنیم. به این میگن نرمال. خوب متوجه شدی؟ پس 50% هم حقیقت نداره. یعنی شخص داره یک زندگی فلاکتباری رو مرور میکنه که هیچ وقت تجربهش نکرده، فقط برای اینکه ثابت کنه که نمیتونسته تغییر کنه و اون رخداد رو خیلی بدتر از چیزی که بوده به یاد میاره. خوب متوجه شدی؟ بنابراین آدم‌ها صبح بیدار میشن، همیشه از یک طرف تخت میان پایین، گربه‌شونو همیشه یه جور نوازش میکنن، خودشونو میخارونن، صندل میپوشن و یک کم خودشونو کش و قوس میدن، بلند میشن و به دستشویی فکر میکنن. بدنشون هم راه میافته دنبال ذهنشون میره توی توالت. یه رفتار رو حفظ میکنن و همونو تجربهش میکنن. بعدش به قهوه ساز فکر میکنن. بدنشون راه میافته
دنبال ذهنشون به سمت قهوه ساز و یه سری رفتارهای روتین رو انجام میدن تا اون تجربه و اون هیجان رو به دست بیارن. به دوش گرفتن فکر میکنن و میرن به سمت حموم. میرن توی حموم و همون حرکات روتینی رو انجام میدن که هر روز انجامش میدن. لباس میپوشن، صبحونه میخورن، روی صندلی همیشگیشون میشینن، با ماشین میرن سر کار، کارهای همیشگی رو انجام میدن، آدمای همیشگی رو میبینن، هیجانات یکسانی رو تجربه میکنن و از همون فروشگاه همیشگی همون غذای همیشگی رو میخرن و از همون مسیر همیشگی میرن خونه، روی صندلی مخصوصشون میشینن، به دوستانشون پیام میدن، میگن چه زندگی وحشتناکی دارن و چه روز بدی داشتن. دوستانشون هم باهاشون مسابقه میدن، میگن نه روز من بدتر بوده. چی میگی؟ روز من بدتر بوده. بعدش نوبت چیه؟ نوبت اسکرول کردنه. تصاویر و محرک‌ها، تصاویر و محرک‌ها، تصاویر و محرک‌ها. بعدش میری جلوی آینه، صورتتو میشوری و لوسیون میزنی. مسواک میزنید، میرید توی تخت خواب، یه کتاب رو باز میکنید، یه پاراگراف میخونید. بعدش میرید توی حالت بیخبری و فراموشی. صبح روز بعد بیدار میشید و دوباره مشکلاتتون رو به یاد میارید. همون هیجان همیشگی میاد، منم. و حالا بریم سراغ روتینمون. حتما قبول دارید که اگه این کار رو 10-20 سال انجام بدید، بدنتون میره روی حالت خلبان خودکار و اینجوری خودتون رو بر اساس کارهایی که در گذشته کردید میکشونید سمت یک آینده قابل پیش بینی. اینجوری ارادمون رو تسلیم یک سری برنامه میکنیم و اون آینده قابل پیش بینی جزء شناخته هاست. گفتیم گذشته آشنا جزء شناخته هاست، آینده قابل پیش بینی هم جزء شناخته هاست. پس فقط یه جا میمونه که ناشناخته ها میتونن در اون وجود داشته باشن و اون کجاست؟ لحظه حال سخاوتمند. و در این آخر هفته میخوایم به این لحظه حال برسیم، چون میخوام فرقشو بدونید که کی اونجایید و کی اونجا نیستید. نظرتون چیه؟ خوب متوجه شدید؟ بسیار خوب. حالا اگه گوش داده باشید، گفتم 95% شخصیتی که تا وسطهای عمرمون پیدا میکنیم مجموعی از افکار و رفتارها و هیجانات خودکاره که به واسطه تکرار فرا گرفته میشه و این همون عادت خود بودنه. خب اگه 95% شخصیت ما یه حالت ذهنی و جسمی ناخودآگاه باشه، اون وقت اولین قدم در مسیر تغییر چیه؟ اینکه اونقدر از افکار، رفتارها و هیجانات ناخودآگاهمون آگاه بشیم که در طول روز به صورت ناخودآگاه سراغ اونا نریم. درسته؟ یعنی باید با نمیتونم و خیلی سخته و این چیزا مقابله کنیم. نگید میخوام چشمامو باز کنم، گوشیم کجاست؟ خستمه، گشنمه، خیلی گرمه، دیگه دکتر جو رو دوست ندارم، داره شکنجمون میده، وسط این مراقبه میمیرم. ما توی تحقیقات علمیمون کشف کردیم که درست در اون طرف فکرتون تغییرتون قرار داره. میخوام در این کارگاه بارها باهاش مواجه بشید. میخوام ازش عبور کنید. چون دیر یا زود دیگه بهش گوش نخواهید داد و سلول هایی که با هم فعال نشن به هم وصل نمیشن. اینجوری پیوندهای مربوط به خود قدیمیتون رو از هم باز میکنید. متوجه شدید؟ میدونم شما اسپانیایی ها عاشق غر زدنید. میدونم عاشق قضاوت کردن هم هستید. میدونم دارید همه رو میپایید. اگه حقیقتاً بخواید خوشحال باشید نباید قضاوت کنید، چون قضاوت کردن آدمو خوشحال نمیکنه. اگه واقعاً میخواید خوشحال باشید نباید غر بزنید،
چون یه آدم خوشحال غر نمیزنه. اما اگه خیلی توش وارد بشید، اونقدر وارد که به صورت خودکار انجامش بدید، اون وقت اصلاً متوجه نمیشید که دارید انجامش میدید. چون این کار شماست تا به صورت خودکار انجام بشه. متوجه هستید؟ ازتون میخوام مستقیما باهاش مواجه بشید. باهاش روبرو بشید و خودتون رو برسونید به اون طرفش. آزادیتون اونجاست. میخوام بدنتون بگه آقای خوانیتو ساعت 9 صبح همیشه این موقع اخبار میبینی و قشقرق به پا میکنی. همیشه این موقع سوار ماشین میشی و میری سر کار و همیشه عصبانی هستی. بعدش میری سر کار پیش همه اون آدمایی که قضاوتشون میکنی و ازشون عصبانی میشی. 45 دقیقه است هیچ عصبانیتی احساس نکردی. بذار کمکت کنم. حالا بدن به این ذهنیت شرطی شده. توی شناخته هاست. میخواد بین چیزای آشنا بمونه و هر کاری میکنه که جایگاه ما رو بگیره. متوجه شدی؟ و بیشتر افراد به محض اینکه این هیجان رو حس میکنن میگن حالم خوب نیست، اعصابم خورده، نمیتونم مراقبه کنم و ولش میکنن. اما در اون طرف این هیجان اگه ادامه بدی دنیای ناشناخته هاست. ازتون میخوام اونقدر از افکار، رفتارها و هیجانات ناخودآگاهتون آگاه بشید که دیگه توی زندگی روزمره به صورت ناخودآگاه بر نگردید به اون شخصیت و به اون واقعیت و بارهای بار باید فراموش کنیم تا اینکه دیگه فراموش نکنیم و یادمون بمونه. به این میگن لحظه تغییر. متوجه شدی؟ من خودم مدتی تو این وضعیت بودم و میتونم بگم سخت‌ترین قسمت تغییر اینه که دوباره همون انتخاب‌های دیروز رو انجام ندید و بهتون بگم که به محض اینکه از غر زدن دست بردارید و به محض اینکه بگید من این کار رو انجام میدم و من تغییر میکنم، به محض اینکه انتخاب متفاوتی انجام بدید، باید خودتون رو آماده کنید. چون قراره اذیت بشید و دچار عدم قطعیت بشید. قراره نتونید لحظه بعدی رو پیش بینی کنید چون شما از شناخته ها خارج و به ناشناخته ها وارد شدید. متوجه شدید؟ و بدن که حالا جای ذهن رو گرفته عاشق شناخته هاست. دوست داره توی دنیای چیزهای آشنا باشه اما شما دارید ازش خارج میشید و غر نمیزنید. بدنتون میگه من تحمل اینو ندارم. پس میره روی ذهن تأثیر میذاره تا ذهن مثل سابق فکر کنه. نمیتونم. خیلی سخته. و این فکر منجر به همون انتخاب قبلی میشه و اون انتخاب منجر به همون رفتار قبلی. اون رفتار هم منجر به تجربه یکسان قبلی میشه. اون تجربه هم دقیقاً همون احساس و همون هیجان قبلی رو به وجود میاره و حالا شخص میگه این شد یه احساس درست. نه، این فقط یه احساس آشناست. رفتن از خود قدیم به سمت خود جدید به معنای مرگ بیولوژیکی، شیمیایی، نورولوژیکی، هورمونی و ژنتیکی خود قدیمه. خیلی میان پیشم میگن دکتر جو من وارد ناشناخته ها شدم، وارد خلا و فضای توهی شدم. منم میگم این بهترین مکان برای آفرینشه، نه دنیای شناخته ها بلکه دنیای ناشناخته ها. و بهترین راه برای پیش بینی آینده اینه که خودمون بسازیمش. بنابراین منطقی به نظر میرسه که وقتی میگیم روی تبدیل شدن به یک شخصیت جدید کار کنید، منظورمون تفکر مثبت و این چیزا نیست. باید تصمیم بگیرید و بگید اگه یه باور فقط یه فکره که انقدر بهش فکر کردم تا توی مغزم حک شده، پس باید دست از این باورها بردارم. به جاش باید
به این باور برسم اینکه میتونم خودم رو شفا بدم، زندگیمو تغییر بدم، اینکه من آفریننده زندگی خودم هستم و با نیت و توجه باید مدارهای مغزمو با هم فعال و به هم وصل کنم و سخت افزار مورد نظرمو بارها و بارها نصب کنم و این میشه صدای جدید توی ذهنتون که بهتون میگه تو میتونی، جادویی در کار نیست.